فقط 4-5 روز که بود که منو میشناختن، هنوز حتی اسم گربه هاشون هم بلد نبودم. اما همون شبی که برای تولد غافلگیرم کردن، دونا گفت باید بره بوستون و بخشی از مهمترین کاراش که توی مزرعه رو میخواست به من بسپاره. چیزی که برام عجیب بود تعداد کارا نبود، این بود که چطور در همین چند روز به این نتیجه رسیده بود که میتونه به من اعتماد کنه. چند روزی از رسیدنم به مزرعه میگذشت و فکر میکنم 4 یا 5 روز بود. هنوز خونه، آدما، شکل زندگیشون، همه چی برام هنوز تازه بود. اما کم کم از اون غریبی روزای اول فاصله گرفته بودم و کنار دونا و راجر احساس راحتی بیشتری میکردم. بیشتر کارهای من بیرونه بود. وقتی کارم تموم میشد میومدم داخل، دوش میگرفتم و آماده میشدم برای ساعت حدود 5 برای شام. اون روزم مثل همیشه بعد از کار وارد خونه شدم. اما وقتی میز شام رو نگاه کردم دیدم همه چیز با روزای قبل فرق میکنه. روی میز یه دونه کیک بود، یه دسته گل قشنگ و غذای مخصوصی که اون روز آماده کرده بودن با بقیه روزا فرق میکرد. یه شام خوش رنگ و لعاب بود که معلوم بود که امشب شام معمولی نیست. تولدم بود. واقعا غافلگیر شدم و خیلی خوشحال شدم. ذوق کردم، اما نه به این دلیل که در تمام عمرم کسی برای من تولد نگرفته بود یا منو سورپرایز نکرده بودن. چیزی که اون لحظه برام خیلی خاص بود این بود که توی کشوری ناآشنا، کسایی که فقط چند روز بود که منو میشناختن، برای خوشحال کردن من وقت گذاشته بودن. من هنوز براشون یه آدم تازه وارد بودم، اما برام گل خریده بودن، کیک آماده کرده بودن و شام مخصوص پخته بودن. اون شب برای چند ساعت احساس کردم دیگه فقط یه مسافر تنها توی یه جای غریبه نیستم. احساس کردم دیده شدم. بعد از شام دونا موضوع دیگه ای رو هم با من در میون گذاشت. گفت یکی از دوستاش چند سال قبل سرطان گرفته، با بیماریش جنگیده، اما بعدها از بین رفته بود. حالا قرار بود توی بوستون براش یه مراسمی بگیرن و دونا میخواست تو اون مراسم شرکت کنه. شنیدن این حرف برای من شنیدن قصه یه آدم ناآشنا نبود. منم سرطان سینه رو پشت سر گذاشته بودم، ترس بیماری، سختی درمان رو از نزدیک میشناختم. برای همین بدون اینکه دونا لازم باشه خیلی توضیح بده، واقعا بخشی از اندوهش رو میفهمیدم. فکر کردم دونا چند روزی به بوستون میره و در نبود اون راجر مثل همیشه از مزرعه و حیوونا مراقبت میکنه. اما بعد دونا شروع کرد به توضیح دادن کارهایی که خودش هر روز انجام میداد و تازه فهمیدم بخشی از مسئولیت‌های او قراره به من سپرده بشه. تو اون خونه چند تا گربه زندگی میکرد. گربه های متفاوت با نیازهای متفاوت. بچه گربه بود، یه گربه پیر بود، یه گربه نابینا بود، یه گربه بسیار بسیار مریض بود. اینا همهشون غذاهای مخصوصی داشتن. شروع کرد دونا برای من توضیح دادن که هر کدوم از این غذاها مخصوص کدوم یکی از این گربه هاست. من گربه ها رو واقعا هنوز نمیشناختم، هنوز انقدری باشون آشنا نشده بودم که اسمشون رو بلد بودم، به خصوص که خیلی هاشون از نظر من شبیه به هم دیگه بودن. مثلا چند تا از گربه ها سفید بودن. من یه قلم کاغذ گرفتم دستم و شروع کردم اسم غذاها رو با مقدار نیاز گربه ها و اسم گربه ها رو نوشتم. بعد فکر کردم که خب من اسم گربه ها رو نوشتم ولی گربه ها رو نمیشناسم، پس من شروع کردم ازشون عکس گرفتم و زیر عکسشون اسمشون رو نوشتم. فکر میکنم توضیح همه اینا حدود 1 ساعتی طول کشید. شاید از بیرون غذا دادن به چند تا گربه کار خیلی ساده‌ای به نظر برسه، اما بعضی از اونا پیر یا مریض بودن و من نگران بودم که نکنه غذای یکی رو با دیگری اشتباهی بدم، مقدارش رو اشتباه کنم یا چیزی رو فراموش کنم. مسئولیت ولی فقط گربه ها هم نبود. باید به سگشون غذا میدادم، با اون بازی میکردم، تخم مرغا رو کمک راجر جمع میکردم، در غذا دادن به اسب و حیوانات دیگه کمک میکردم و در کارهای روزانه مزرعه کنار راجر بودم. من از کار کردن یا یاد گرفتن مسئولیت ها نمیترسیدم. چیزی که ذهن منو مشغول کرده بود
اعتمادی بود که فقط بعد از چند روز به من نشون داده شده بود. دونا حیوانایی رو به من میسپرد که بعضی از اونها پیر، بیمار یا خیلی کوچیک بودن و هر کدومشون مراقبت مخصوص خودشون رو لازم داشتن. اون فقط چند تا کار ساده رو به من واگذار نمی‌کرد، به دقت و مسئولیت پذیری من اعتماد می‌کرد. اون زمان نمی‌دونستم این اعتماد مربوط به همون سفر چند روزه نیست. ماها بعد وقتی که قرار بود از اون مزرعه برم، دونا حرفی زد که هیچ وقت فراموش نمی‌کنم. گفت مسرور، اگه روزی بخوام برای 1-2 ماه سفر کنم، در تمام دنیا تنها کسی که میتونم با خیال راحت مزرعه رو بهش بسپارم و اصلا نگران نباشم تو هستی. بعدها در بازخوردی که توی سایت ورکوی برام نوشتم همین اعتماد رو بیان کرده بود. اون موقع فهمیدم که اعتمادی که در همون روزای اول شکل گرفته بود یه تصمیم لحظه‌ای برای اون نبود. دونا در طول اون مدت رفتار منو دیده بود. اون شب من 2 تا هدیه گرفتم، یکی گل و کیک و شام که برای تولدم آماده کرده بودن و دیگر چیزی بود که روی میز دیده نمیشد و اون اعتماد بود. اعتماد همیشه به سالهای آشنایی احتیاج نداره. گاهی کافیه کسی چند روز ببینه با مسئولیت‌های کوچیک تو چجور رفتار میکنی تا به خیال راحت بتونه مسئولیت‌های بزرگش رو به تو بسپاره. من اون روز فکر میکردم سخت‌ترین قسمت این مسئولیت به خاطر سپردن اسم گربه ها و غذای مخصوص هر کدومشون هست. هنوز نمیدونستم فقط 1-2 روز دیگه قرار اتفاقی بیفته که هیچ کدوم از اون یادداشت‌ها نمیتونست منو براش آماده کنه. یکی از همون گربه ها، پنی، در آغوش راجر از دنیا رفت.